مو من معاشق و اقدارهای اخلاقی را باید اپلای کنیم، اقدارهای معنوی را باید مو اپلای کنیم و این اقدارها عزیزانی من، عزاداران حسین، ای از حادثه عاشورا به دست میاد، ای از صحنه عشق امام حسین و یارانش با خدا که است در دست میاد. مو باید توجه کنی به طرف از این نکته. لذا در خانه خانی از مو باید تربیتی پروگرام باید باشه، در خانه خانی از مو باید پروگرامینگ و پلانینگ های تربیت دینی باید برگزار شونه و باید تمام جوانب شی باید مد نظر گرفته اپلای شونه. دمنی حادثه عاشورا اگر موتوخ کنی سروران عزیز، برادران عزیز، در تمام مراحل حادثه عاشورا اگر از صحنه سیاسی بگر، از صحنه اخلاقی بگر، از صحنه حتی خانوادگی بگر، مور درس که است میلاو مشنه. یک ریزه واقعه بود که رونما شد، لیکن منیش دریای از معرفت، دریای از علم و از دریای از تربیت منی زی حادثه موشمو مینگر.